سلام عرض میکنم، خیلی خوش آمدین به ششمین و آخرین ایران فارما فورومی که ما در خدمتتون هستیم. صبح بخیر. سلام عرض میکنم، خیلی خوش آمدین به ششمین و آخرین ایران فارما فورومی که ما در خدمتتون هستیم. آخرین باری که همدیگر رو دیدیم سال 98 بود، اواخر آذر، یادش بخیر، چه دوران خوبی بود و یه سری صحبت اون زمان با همدیگه داشتیم و امروز بعد از 2 سال این توفیق رو داریم که باز با یه سری محدودیت دور هم باشیم و امیدوارم که روز پرباری رو در پیش داشته باشیم با هم دیگه. من یه مقدمه اول عرض کنم خدمت شما و بعد دوستان سخنران دیگه‌مونم به ما جوین میکنن. ما سال 1395 94 تأسیس شدیم، ولی از 95 در واقع کلید زد فعالیت و 2 تا هدف اصلی رو دنبال می‌کردیم در گروه روما، یکی ارتقاء حرفه‌گری بود و یکی مطالبه‌گری. خب بالا و پایین زیاد داشتیم و تقریبا از اون تاریخ الان 6 سال گذشته و تو این 6 سال این توفیق رو داشتیم که خدمت خیلی از خبرگان، بزرگواران، اصحاب صنعت، اصحاب حکمرانی مرتبط با صنعت برسیم، حتی گروه پزشکی نظراتشون رو داشته باشیم و من میخوام یه جمع‌بندی از اون چیزی که در این 6 سال ما بهش رسیدیم رو خدمت شما ارائه بدم. یه کلیپی پخش شد، حالا اگر که تونسته باشید تمرکز کنید روش، صحبتایی بود که ما سال 98 بهش رسیده بودیم و سعی کردیم که مشکلات صنعت رو در 3 تا پیلار جمع‌بندی کنیم و معرفی کنیم. اما قبل از اون چیزی که ما فکر می‌کردیم اینه که یکی اینکه این صنعت جزء اون گروه‌های حساب میشه که به اصطلاح دوچار اسپشیالیزیشن هست، تخصص‌گرایی، و یه مقداری از شاید فضاهای کلان یه خورده دورتره. حالا بعضی از دوستان ما که MBA خوندن حالا با حوزه اقتصاد بیشتر آشنان، ولی ما شاهد این اتفاق هستیم که کارخونه داروسازی افتتاح میشه، بعد از افتتاح متوجه میشن که در اون منطقه آب کمه. خب این یک تحلیل مدیریتی محیط زیستی میخواست، اون مدل پستر که انجام نشده بود و خب خیلی بالا و پایین. من تقریبا خودم و دوستانی که کار میکردیم با هم دیگه اون زمان بالای 6-7 سال سابقه داشتیم و توی فضا از به قول فوتبالیستا از گل کوچیک و زمینهای خاکی شروع کرده بودیم، میدونستیم چه خبره. یه دغدغه‌ای داشتیم راجع به نسل خودمون و نسلهای بعدی، چون قبلیای ما به هر حال با تجربه هستن، بر مسند بودند، قدرت دست داشتند و حالا به هر روند و رویه‌ای که بود پیش رفته بود این 30 اندی سال، 34-35 سال، و انقدر همیشه درگیر مدیریت بحران بودند که فرصتی خیلی نداشتند برای
جانشین پروری و انتقال اون دانش و تجربه به ماها. یکی از اهدافی که ما دنبال می‌کردیم همین بود که یک فضای فراهم بکنیم که این اتفاق بیفته. منتها ما فکر می‌کردیم صورت مسئله روشن نیست. میشناسید دیگه این دوست بزرگواری که تصویرش رو می‌بینید. هم ایشون گفتن که اگر من یک مسئله‌ای رو حالا دو تا نقل قول ازش از 3 ساعت وقت داشته باشم، من اون یک ساعتش رو میگم. میگه اگه یک ساعت وقت داشته باشم برای حل مسئله، 55 دقیقه‌ش رو می‌ذارم صورت مسئله رو درست بفهمم، اون 5 دقیقه آخر میرم سراغ راهکار. ولی چیزی که ما می‌دیدیم این بود که همه دنبال راهکارن. خب چه بکنیم الان؟ آ صورت مسئله رو ما درست فهمیدیم، حتی بعضی واژه‌ها تعاریفش بین در واقع اصحاب صنعت فعالان تفاوت میکرد وقتی میرفتیم باشون صحبت میکردیم. ما این برداشت رو داشتیم که اگر بتوانیم اون صورت مسئله رو درست بازش بکنیم، به قول این دوست بزرگوار دیگمون آقای کترینگ، در واقع نصف حل مسئله رو اصلا رفتیم با تعریف درست صورت مسئله. اما امروز که من خدمت شما ایستادم، احساسمون اینه که ما داریم در یک چرخه‌ای، البته این که میگم ما منظور فقط صنعت سلامت نیست، کلن در یک چرخه‌ای دور خودمون میگردیم. بعضن چرخ رو از اول اختراع میکنیم، بازگشت به عقب زیاد داریم، از اشتباهات درس نمیگیریم. اگه خاطرتون باشه آقای دکتر زیبا کلام سخنران اول چهارمی فارما فورم بودن و علت دعوت از ایشون دقیقا همون کتابشون بود، ما چگونه ما شدیم، به همین نکته اشاره میکنه. میگه ما گذشته رو وقتی مرور میکنیم، یا مرور نمیکنیم یا اگرم میکنیم ازش درس نمیگیریم. خیلی وقتا میبینیم که داره تکرار میشه. من یه نمونه کوچولو گذاشتم براتون از مرحبا صنعتگران وقت شکوفایی شده، مرحبا صنعتگران وقت شکوفایی شده، با حضور سید فاطمی شرکت گلارایی شده. علم اگر باشد ثریا قوم سلمان میرسد، گفته پیغمبر است این وعده اجرایی شده. صنعت خودرو به سمت خودکفایی میرود، آفرین بر قطع سازان اشتغال زایی شده. کیفیت مبنای کار صنعت تولید ماست، بچه ها خود کنترل هستند تماشایی شده. کار با علم و دانش شیوه فرهنگ ماست، خط مشی کیفی از نو صفحه آرایی شده. عرضه محصول بی عیب تارزای مشتری، با تلاش مستمر صنعت شکوفایی شده. آفرین تارا، خودروی تارا، آفرین تارا، به شرکت جان تازه داده ای، با سپاس از جمع یاران کار زیبایی شده. سال تولید و پشتیبانی ها و مانع زدایی هاست، شرکت ایران خودرو این ره شهر تارایی شده. خبر خوب من این باشد و بس، سال سخت کرونایی همه پاک سینه شدیم، با تدابیر دکتر مقیمی همه واکسینه شدیم. هفته وحدت و هست پاییز ببارد برکات، تا جهانی شود این صنعت خودرو بلند صلوات. سلام من اینجور مواقع یه خورده ادبیاتم تون میشه، بنابراین ترجیح میدم خیلی چیزی نگم. ولی اگر خاطرتون باشه سریالی بود ساخته ی آقای مدیری، شبهای برره، باز یه صحنه بود که ارشدی اومده بود بازدید، سربازا به خط بودن و اون شاعرشون داشت شعر میگفت، دقیقا با همین روال و وزنی که شنیدین. این از اون صنایعیه که کشور ما اسمشو گذاشته استراتژیک، و الان که اوضاع رونق گرفته و خوشحالن و تارا رونمایی شده و زیبایی شده و اینا، برای اینکه اصلا رقیب دیگه وجود نداره، کلا درشو بستن، خودشون با خودشون حال میکنن. و اون موقعی هم که باز بود اگر خاطرتون باشه، ما باید به عنوان مصرف کننده بین 50% تا 100% گمرکی میدادیم تا این بزرگواران تولید کنن. این از اون صنایعیه که بیش از 40 سال مورد حمایت کورکورانه، خیلی این دوتا گروه انحصارگرا شدن، تمامیت خواه شدن، این نتیجه اون حمایت کورکورانه است. اما میبینیم که اینا نیستن. یه جمله معروفی هست که میگه واردات کمر تولید رو شکسته. کاری نداریم که در صنعت دارو کدوم از بزرگواران عین این جمله رو تکرار کردن. شما اینو سرچ بفرمایید، من سرچ کردم، 485 تا ریزالت گوگل بابت همین جمله میده.
حالا یه تعدادش البته تکراریه ها، ولی مورد آخری که پیش اومد احتمالاً اخبار اگر پیگیری میکردین، تولید کنندگان دوباره در صنعت لوازم خانگی نامه نوشتن که باید این کره یا نیاد دیگه که ما جون بگیریم. ببینین تولیدمون چجوریه. و بعد همین جمله رو تو نامه شون نوشتن، تکرار تکرار تکرار، اینو بارها تو صنایع مختلف اگر سرچ کنید راجب خیلی از صنایع هست، من سرچ کردم دیدم. آقای دکتر فاضلی که باز ما خدمتشون بودیم در فارما فروم استاد جامعه شناسی، اگرم تا حالا پادکستشون رو گوش ندادین حتما توصیه میکنم گوش کنید، با سوالاتی از جنس دغدغه ایران، تا حالا 30 و چند تا اپیزود هست، فوق‌العاده است. ایشون یکی از منابعی که بررسی کردن این کتابیه که میبینید، مأموریت آمریکایی‌ها در ایران. سال 1925 آقای آرتور میلسپو که به اصطلاح هد اون گروه بوده، ببینید چی گفته اون زمان راجب منسوجات. باز میخواستن از تولید حمایت کنن، گفتن هر کی لباس بپوشه پارچش خارجی باشه جریمهش میکنیم و خلاصه از این داستانا. پلیس و حالا پلیس اون موقع مجبور کردن که حتما مثلا لباسشون باید تولید پارچش تولید داخلی باشه. 100 ساله که این اتفاق داره میفته. حالا یا ما حمایت از تولید بلد نیستیم، یا من ترجیح میدم حالا اون یاشو نگه. ما چه روندی در پیش گرفتیم توی این 5-6 سال؟ خب بک‌گراند شخص من پزشکیه، ما سعی کردیم با اپروچ پزشکی بریم، ساین و سیمتوم و شرح حال و هیستوری تیکینگ و به همه اینا دقت کنیم تا بتونیم یک تصویر کامل تری داشته باشیم. به اضافه این که کار دیگه که کردیم و ما قبلا در حوزه صنعت دارو قبل از اینکه روما تأسیس بشه اینو با پزشکان تجربه کرده بودیم که برای بعضی از بیماری ها لازمه مالتی دیسیپلینری بشینن و تصمیم بگیرن و تشخیص اتفاق بیفته و روند درمانی. ما سعی کردیم همین نگاه رو هم در روما دنبال کنیم برای گرفتن نظرات، هم در فارما فروم که خدمت شما هستیم فضایی بیاد که متخصصان حوزه های دیگه به خصوص اون کلان که صحبتش شد، چون وقتی شما به عنوان مدیریت میشینید دیگه تفاوت میکنه با تخصص داروسازی یا پزشکی، اون مدیریت استراتژیک و اون مدل پستر و مدل 5-4 سپورتر و اینا بیشتر کار میشه و ما سعی کردیم رو اون باشیم. در صورت 4 دوره رو به صورت ممتد داشتیم. دوره 5 رای گیری کردیم، 60-40، دوستان نگران شرایط بودن، بنابراین ما به احترام رای اکثریت برنامه رو کنسل کردیم، فقط سعی کردیم به یه تعداد مکتوب و ویدیو و اینا بسنده کنیم و تا امروز که تصمیم گرفتیم در آخرین دوره خدمت شما باشیم. این سال 98 ما گفتیم این 3 مشکل اصلی وجود داره. حالا اگر این 3 مشکل اصلی است، نظام حکمرانی که البته منظورم حکمرانی حتی در سطح شرکتی هست، حالا جلوتر بهش میپردازیم، منظورم فقط وزارتخونه نیست، اینکه ابعاد یه صنعتی رو ما داریم بحث میکنیم تو سرکله هم میزنیم که کوچیکه واقعا نسبت به بقیه صنایع، و اینکه دنبال محصولیم، فقط تولید برای تولید. این چیزی بود که ما بهش رسیده بودیم. یه سری هم نکاتی بود که ما در یک جلسه که خدمت فعالان اصلی بودیم، در جلسه خصوصی این پرزنتیشن رو اون زمان قبل از فارما فروم 4 نشون دادیم. نگاه کنید ببینید چند تاش همچنان هست، تازه بعضی از اینایی که ما اون موقع میگفتیم مشکله الان تبدیل شده به یه مطالبه، یه آرزو. کاش میشد همون بود. برداشت ما اینه که توی این 2 سال واقعا سقوط کرد همه چیز. در مورد دستاوردها، خب معمولا وقتی ما اینجوری صحبت میکنیم بزرگترها میگن که آقا 40 سال خون دل خوردیم، خون جیگر خوردیم، میدونید چندها میلیون دلار مثلا هزینه شده، اینوستمنت گرفته شده روی این صنعت و دستاوردهایی داره، اینجوری نبوده. بله ما منکرش نیستیم، میخواین به افتخار دستاوردهای صنعتی تشویق بفرمایید اول. منتها چون دور هم جمع میشیم جاهای دیگه، در نمایشگاه ایران فارما، در نمایشگاه فارمکس، این دستاوردها رو به هم دیگه نشون میدیم، به هم جایزه میدیم، برای هم دست میزنیم،
اجازه بدید ما از دستاوردها بگذریم. ضمن این که خب اگر در دیده مجنون نشینی به جز از خوبی لیلی نبینی واقعا. حالا این بیماری ها رو چون من میخوام یه خورده تو جزئیاتش برم اگه اجازه بدید وارد شم. ما یه ملغمه از حکمرانی داریم که این متاسفانه هی عقب جلو شد ولی بدتر شد، بهتر نشد. یه سازمان تمامیت خواه تمام ارکان یه حوزه رو گرفته دستش، خودش باید کیفیت رو تضمین کنه، خودش تأمین رو گرفته دستش، خودش قانون گذاری میکنه، خودش لیست میبنده، خودش لیست باز میکنه، خودش دلش خواست بیمه میکنه، دلش نخواست از بیمه در میاره. و هر موقع دستاوردی ما بودیم، هر موقع خرابکاری میشه ما نبودیم. وارد کننده ها واکسن نیاوردن قول شده، وزارت خارجه مقصر بوده در نیامدن واکسن. یه نکته ساده است دیگه، ریشه ادبیات هم داریم دیگه، شتر سواری که دولا دولا نمیشه. بالاخره شما چی کاره این؟ یا همه کاره این یا هیچ کاره این، کدومه بالاخره؟ و این موضوعیه که ما که 6 ساله که همش زدیم به هیچ نتیجه نرسیدیم که بالاخره چی. و چیزی که از این دردناک‌تر اینه که پشتش هم اراده‌ای ندیدیم که بخواد اینو درست کنه و واقعا این مایه سرخوردگی بوده برای ما. یه جابجایی شرح وظیفه شده اصلا. سازمانی که باید مدافع بیمار و پزشک و اینا باشه و کیفیت رو تضمین کنه الان رفته به سمت فضایی که آقا یه وقت نکنه کم بود باشه، یه چیزی کم بود باشه. خیلی راحت در ایران فارما مدیر کل اداره داروی وقت در یک پنل رسمی گفتن شرکت، حالا اسمم بردن، شرکت فلان میخواسته جی ام پیشو درست کنه، ما بهش گفتیم نه حق نداری، 2 ماه کم بود میشه. چی بگه آدم؟ این نهادیه که مسئول کیفیت. گل به خودی چقدر میزنی؟ سازمان مسئول کیفیته ولی الان اگه نگاه کنید مطالعه اصحاب سنت ازش چیه؟ مطالبه شو وظیفت از تولید حمایت کنی. یه چند باری دیدیم معاون وزیر، رئیس سازمان غذا دارو یا رئیس اداره دارو بگن آقا وظیفه ما حمایت از صنعت نیستا، ولی برعکس خیلی هاشون هم خیلی از تریبونای دیگه که بودن گفتن نه ما وظیفه‌مون حمایت از صنعت. این گل به خودی که میگم یه مثال خیلی جذابی هم اخیراً اتفاق افتاد که خب ما یه داروی رو به نمایندش نمیدیم بیاره، میریم بدیم تک نسخه یا میارن بعد ریکالش میکنیم. اگه این اسمش گل به خودی نیست من نمیدونم چیه اسمش. یه سری چرخه های معیوبی هم توش هستیم، این داستان برند و برند جنریک و جنریک و بعد این همه سال که به این رسیدیم که آقا جنریک اشتباه بود، میبینید تو شورای عالی انقلاب فرهنگی 2 تا پزشک و دوستان دیگه میگن باید برگردیم به جنریک و همون 70 قلم دارویی که دوران جنگ داشتیم، ما داشتیم کشور رو اداره میکردیم و نیازی بهش نیست. حالا من از اینا میگذرم، یه خورده جزئیات داره. یه توهم و هذیانیه که میگم، منظورم خدای نکرده ناسزا نیست، به عنوان ساینوس سیمتم پزشکی دارم میگم، توهم و هذیان عجیبی تو این صنعت حاکمه مخصوصا تو بخش حکمرانیش. حالا خود کلمه خودکفایی که خدا رو شکر این کرونا اومد ما فهمیدیم که واقعا چقدر خودکفا بودیم. مفنامیک اسید پیدا نمیشه، فلوکستین پیدا نمیشه، سرم آب نمک به قول خودشون آبو با نمک قاطی کنید بزنید دیگه، سرم آب نمک پیدا نمیشه. بحث کیفیت که دوستان فقط مثل اینه که من امروز تولید کننده یه چیزی باشم بعد بخوام برای شما تبلیغش کنم بگم دارای نشان استاندارد، چی بهم میگین؟ همش میگن با کیفیت، با کیفیت. این کیفیت هم خود این نهاد تایید کرده که کیفیت داره، در حالی که خودشون هم میدونن هست. حالا من اسم نمیبرم، میدونید کی رسما گفتن که جی ام پی امون مورد تایید خود غذا دارو هم نیست، که بعدن خیلی هم هزینه دادن بابتش، دوست بزرگواری که اینو گفتن. صادرات میخوایم بکنیم 2 سال پیش قبل از که کرونا بیاد، ما باید دیگه به مرحله برسیم ما بازار داخلو گرفتیم دیگه، بسه بریم صادرات کنیم. حالا شما حساب کنید کدام کشور احمقی در دنیا میشود که بگه که آقا من نمیتونم محصولمو به تو بدم، تو در کشور تو بسی نمیذاری من به تو بدم، ولی باشه تو بیا بده به من. حالا تازه اصلا فرض کنیم که کیفیتمون هم خوب باشه، صادرات توی فضای معنی میده که بدی و بگیری، نمیشه که ما فقط بدهیم اونام نشستن که از ما بگیرن. حالا چقدرم که ما صنعتمون مزیت رقابتی داره. این یکی از بلاهای بزرگی که به شدت تو این صنعت دیده میشه، دروغ بزرگ. در دوره آقای هیتلر
و وزیر تبلیغاتش آقای گوبلز خیلی مطرح شد. میگفتن اگه میخوای دروغی بگی یه جوری بگو که، یعنی یه چیزی رو بگو و یه جوری با اعتماد به نفس بگو که هر کی میشنوه بگه دیگه نمیشه دروغ و اینجوری گفت. و شما میبینید که تو این صنعت فتو و فراوونه. من چون وقتم داره میگذره، یکی از این دروغا اینه، این بازی 97-98 آقای دکتر شاهنساز به لطف ایشون شد 99. اون زمانی که همه 97 رو توافق کردن ایشون گفتن 98، همه اومدن رو 98 ایشون گفتن 99، تا اینا به جنبن گفت نه اصلا خودکفا شدیم. ولی نمیگن 99-98-97 از چی، نمیگن ما در کشور رو بستیم هیچ نوآوری نمیاد، نمیگن از این حلقه ای که خودمون درست کردیم 97% رو خودمون داریم تولید میکنیم. خسته نباش، کاش شما 40% تولید میکردیم ولی اون 40% یه جوری بود که میدادی، انقدر مزیت داشت که میدادی، اون 60% بقیه رو میگرفتی، اون صادراتی که میخواستین اتفاق میفتاد. و بعد شما میبینید این دروغ هی تکرار میشه، باورشون شده واقعا. بعدم وقتی متخصصان صنعت اینا هی تکرار میکنن، خب یه آقای مثل معاون رئیس جمهور یا خود رئیس جمهور هم میگه خب اینا خبره این داستانن دیگه، وقتی اینا میگن حتما هست دیگه، اونام تکرار میکنن. این کرونا خیلی خوب بود دیگه، این چیزا معلوم شد. به قول شاعر حضرت مولانا میگه آفتاب آمد دلیل آفتاب، گر دلیلت باید از وی رو متاب. این ماجره هاست که دیگه من حالا خیلی ورود نمیکنم، حتما روی اعصاب همه تون رفتن. ما قرار بود ویدیوهاشون هم پخش کنیم، دورفشانی هایی که تو این 2 سال شد از تریبون های صنعت سلامت و سرمایه عمومی رو به فنا داد رسمن. تمام هم نشده ها، اون دوستان تشریف بردن ولی الان هم ادامه داره رفتارهای غیر حرفه‌ای پشت تریبون، و برای همین ما امروز یک بحث راجع به تریبون داریم. بنیان های دانش رو تکون دادیم ما کلان، در مارکتینگ، در حکمرانی، در سیاست گذاری، در اقتصاد، مصداقاشو میدونید، بنابراین من واردش نمیشم. ولی یکیش اینه، هنوز شرکت مادر در دنیا رونمایی نکرده، در ایران کپیش اومده بیرون. خب اون شرکت مادر قراره به چند تا شرکت در چند تا کشور در دنیا اون محصول رو بده، برای اون میصرفه. یا اخیراً یک محصولی رو خیلی دوستان روش مانور مطبوعاتی رفتن که دانشمندان جوان ما ساختن. ما 7 سال پیش توی شرکتی کار میکردیم، اینو ارزیابی کردیم، اون موقع تعداد بیمار انقدر کم بود گفتیم صرف نمیکنه ما بریم اینو ثبت کنیم وارد کنیم. حالا ما به این دستاورد رسیدیم که بعد از اون 7 سال اونو ساختیم اینجا. خب واقعا آدم چی بگه؟ تعارض منافع هم که دیگه بیداد میکنه، اصلا واردش نشیم، همه تون اخبارشو دارین. تولید برای تولید هم که اصلا بحث، مثل کمودیتی رفتار میشه با داروتون، یه چیزی باشه مردم بخورن صداشون در نیاد، ولی میخوان شربت رو باز کنن باید یه کاردی، چنگالی، چیزی بندازن اون زیر باز کنن. یعنی کوچکترین اهمیتی اصلا نداره، نیاز مصرف کنه. همین محصولی که خدمتون گفتم، خب نیازی براش انقدر اصلا مریضی وجود نداره که ما تولیدش کردیم. حالا تولیدش کردیم با چه مقیاسی میخوایم تولید انبوه کنیم؟ اصلا فکر نمیشه. در حالی که در دنیا 1950 این تفکر در مارکتینگ از بین رفت که من تولید بکنم بعد برم بفروشم به مردم، ولی الان نگاه کنید ما تولید میکنیم به ضرب و زور سیاست‌های پوش میخوایم بفروشیم به مردم. من جمعیت رو با عزتون 75 گرفتم، چون واقعا نمیدونم چقدر از هموطنانمون از دست دادیم. حالا فرض کنید یه چیزی بین 75 تا 80 میلیون نفر جمعیت. چند تا نمونه مولکول من برای شما انتخاب کردم، مخصوصاً اولی رو، چون من تو کلاس‌های بازاریابی همیشه اینو مسخره می‌کردم. بعد با یه بزرگواری کار می‌کردی، اون به من میگفتش که 2 سال پیش، نه 10 سال پیش، بریم همونو تولید کنیم. بعد استدلالش چی بود؟ بازارش انقده، ما انقدش هم بگیریم بسمونه. خب بقیه‌تون هم حتما با همین 26 تا تولید کننده برای یک مولکول. من خیلی وقتا به بچه ها میگم سرچ کنید، اگه پیدا کردید تو کشورهای دیگه مشابه ما، من بهتون جایزه میدم. ما که پیدا نکردیم، اگه شما پیدا کردید جایزه برقراره. اینا چند نمونه است که تازه کاموکسیکلاف خوبشه که 6 تا تولید کننده داره. حالا مولکولایی که من به ذهنم رسید براتون بذارم. شاهکار بعدیمون گیرم، اصلا ما توانش هم داشتیم،
چون اون زمانی که صحبت دوچرخه شد، بعضی از دوستان داروساز ما که پوزیشن صنفی داشتن خیلی بهشون برخورد، نه دانشمندان جوان ایرانی چنین و چنان و ما میتوانیم. خب گیرم که ما میتوانیم. 7 تا حالا متوسطشه، من دقیقا نمیدونم چند تا، من 7 تا رو پیگیری میکردم که قرار بوده واکسن تولید کنن. یک کشور دنیا رو به ما بگید که 7 تا تولید کننده برای واکسن خیز برداشته باشه. آیا اگر این 7 تا جمع میشدن اون پولو میذاشتن یه جا یه دونه در میومد بهتر نبود؟ همین، همه کارهای ما همینجوری کاریکاتوری و شوه. یه چند تا جوک بشنویم از این صنعت. خلق ارزش افسوده که اصلا هیچ، مشتری محوری که اصلا هیچی، منابع انسانی. ما متوجه شدیم که دغدغه مدیران منابع انسانیه، یعنی سراسر کشور. حالا دکتر قاینی میاد براتون توضیح میدن. بعد کنفرانس منابع انسانی میذاریم، کسایی که نمیان همونایی هستن که میگن دغدغه منابع انسانی داریم. صنعت سلامت بنیانگذار کنفرانس بوده، 80% مخاطبینش از صنایع دیگه اومدن. شما اسم بذارید روش، من چیزی نگم. تحول و توسعه هم که بماند. خلاصه یک، اگه بشه گفت، بلبشوییه که هی تکرار میشه و هی تکرار میشه. و یه چیز دیگر رو بزرگتران میگن دوباره که ما 40 سال هزینه دادیم. خب این یه خطای معروفه. آقای رالف دوبلی که تازه نویسنده‌ای که با عوام ارتباط برقرار میکنه، یعنی این خطا رو تو کتاب هنر شفاف اندیشیدنش توضیح داده. مثل اینه که من برم سینما فیلم بده، بعد هی تا آخرش بشینم بگم نه دیگه پول دادم دیگه. آقا از اون وقت برو استفاده کن. اگه 40 سال سرمایه گذاری کردیم حیفه، این حیفه هرچی جلوتر میریم هی حیفتر میشه ها. هی بیشتر پول خرج میکنین، هی بیشتر سال میگذره. یه فکری باید براش بکنین. یا اونایی که مزیت رقابتی دارن بمونن، بقیه حذف بشن، در رقابت رو باز کنین. یه فکری بکنین، نهادتون رو تقسیم کنین، حداقل تأمین رو بسپرید به یکی دیگه، به کار اصلی برگردید، کیفیت رو کنترل کنید، مراودات برقرار بشه. و خلاصه همه اینا که خدمت شما عرض کردم توی این 40 سال ما هی دیدیم هی این صورت مسئله ها داره تکرار میشه. و بعد متوجه یک موضوع دیگه ای شدیم که من حالا یه ویدیو هست اینجا براتون پخش کنیم. ما نه تنها به اهداف فرهنگی خودمون نتونستیم دستیابی پیدا بکنیم، دسترسی پیدا بکنیم، به یک درجه عالی تر هم، ببخشید معذرت میخوام، به مرحله دوم که عبارت باشد از کسب درآمد هم که نتونستیم دست پیدا بکنیم، که کسب درآمدی ما نداشتیم. پس من این نشریه رو، این مجله شهر قشنگ رو بهتر میبینم که با لغت زیبای زرشک تزیینش بدم، تطبیقش بدم. یعنی بهترین لغتی که میتونم پیدا بکنم زرشک است که به درد این هفته نامه قشنگ با هم دیگه چفت میشه. حالا البته این که کمدی تلویزیونی، زرشک نیست، ولی به هر صورت من از این تعبیر استفاده کردم که هم شاید یه لبخندی بزنید، هرچند تلخ. ولی ما آخرش متوجه شدیم ما غلط می‌رفتیم. اول گفتم ما چه پنداشتیم، بعد متوجه شدیم که ما خود غلط بودان چه می‌پنداشتیم. ما متوجه شدیم اینجوری نیست که صورت مسئله رو ندونن. مثل اون داستان این که اگه کسی خواب باشه میشه بیدارش کرد، ولی اگه خودشو به خواب زده باشه امکان نداره بتونید بیدارش کنید. میدانن ولی قرار نیست چیزی درست بشه. پس ما برای چی باید هی همایش و سمینار رو از این داستانا داشته باشیم؟ و کلام آخرم هم از ناصر خسرو هست: آینه چون نقش تو بنمود راست، خود شکن آینه شکستن خطاست. اینم یه فایل صوتی اون پایینش اگه پلیش کنین ممنون میشه. دلم گرفته برادر، هوای تازه بیاور، هوای تازه بیاور. برای حنجره ها من صدای تازه بیاور، صدای تازه بیاور. We'll be right back.